لیل عزیز انشالله سال خوب بیاشین. اما خدمت نماگرد مسابقه هوش برتر و 3 شرکت کننده عزیز که ولیان خواهش کنیم خودن معرفی بکن. نفر اول سلام، نحیف قلمی. درسته. سلام، مراد متبسم. حتما. سلام، بهروز بالابر. و پیشم. سوال اول دستن همه زنگان بود. چیستانه یا چوچه یا چیکه چیکه آن چیست که بی پا و سر و دست روان است؟ کرمه. بله. جسارتا عرض کردم کرمه. جسارتا کرم سر نیری؟ جسارتا دری. پس جسارتا دمت بنیک. جوابه راحته. آنها خود سوالگه. تو ما گوش بنده چوچگه. آن چیز که بی پا و سر و دست روان است. روغن ماشینه؟ آقا می ماشین دینم شوکی تا شو روغن ریزی داره. آقای محترم جواب ایمن روغن ماشین نیه. جواب ایمن شماره 3. چه به شماره 3؟ بخش آقا من با خاطر اینکه دیار بوم بان پنجه وستم بعد الان یکمی شکتی در کردم همه خدمت. با اون فرمایش کردی فامیلی چه هست؟ بالابرز. ما گلگی دینم و دست رفیقه ثبت اول. آقا اصلا فراموش بکن من سوالگه یه جور پرسم. مواد چند دستن؟ 3 دستن. مواد مخدر، مواد منفجره، مواد شوینده. دوستان عزیز خواست گوش بگیرن. مواد 3 دست است. خب جامد، گاز، مایع. جواب مد نظر ما هانا مایع حیات هست. چس؟ آغوره، او لیمو. نمیرسه این گوشه حیاته. او حیات نه ای حیاته. اتفاقا مدمت نکفی ای حیاتیش ترشی و هفته بیجار شوری خستی منه حیات خلوه. عزیزگم سرم ننن شوخی وگر مکن یه جواو نیه. اصلا حیاتو حساریانه ولکن حیاتت نمینه. منیشم آقا یه مایه حیاته، یه مایه زندگی. اگر نود مرید. آقا من بیشمه؟ هوا خیال منوشی بیشه بالابرز. پول زمان نکش نه بند اوا جواغه نیه. تست بعد بیده در بشو سردبان نه بالابرز. بفرما. من روژ استلی وان خوام. دم خوش خومه چواری هم سکته واپم کردی. خب بیشه؟ شیر من شیر نخواهم مرم. آقایان متفکرین جواب بود آب مایه حیات. شیر و خیارشور و ترشی و هفته بیجار شد برق به من مغز دادن. سال بعد یک بیت و غزلیات لسان الغیب حضرت حافظ شیرازی خانم. خواهش کم جواب بیان. خوب فکر بکنن. خیلی لطافتانه شیره. نفس باد صبا مشک فشان خواهد شد. عالم پیر دگر باره جای خالی خواهد شد. این جای خالیه ایوا کامله بکن. بفرمایید. بازنشسته خواهد شد. موتم عالم پیر بشر عالم پیر دگر باره چه خواهد شد؟ دعوت به کار خواهد شد. چی؟ آیم پیرگدی؟ یعنی کاریان برعکسه. و جایی که جوانی استخدام بکن آیم پیرگان دوباره تیرن دعوت به کار کاری که باید این مشکل حل بکنی. آری. پیرگان هم چنه سر کار. آفرین. آقایان اصلا ولک بکن آقا ولک بکن. الان ایوا چین؟ بنده کارمندم. منیش مربی مهد کودکم. منیش ورزشکارم. والیبالیستم. آقایان سوال بنده یسته که الان ایوا هاین نام چه مقطعی و سن دان؟ چه مقطعی سنی؟ مثل سالی نیرم. منیشم تقریبا همسنی آقام. تقریبا لفانه من اردگمان. ما اگر دیانه فرق داره ما. آفرین. خب تو چی؟ من تازه دارم پانم ناوی. پانی نام چه؟ میان سالی. بچه و خوار سردبان نه ورزشکار والیبال. آقایان خواست گوش بگیرن. اولگه چیه؟ عالم پیر دیگر باره چه خواهد شد؟ وگر جه شروع بود. جالب خواهد شد. جدید خواهد شد. حرف دوم میشه و جوگیر خواهد شد. تو دمت بنه یک. جوان خواهد شد. پیرم کردین. ودی و جوانین اشاره کرد. اشاره و سن سال مان کرد. وارده. این بنده خدا شب جوانه بالا بر. اوش سن سالی نیری. لطف داری ممنون. سوال بعد نویسنده رمان سپید دندان کیست؟ بخشید ژنه یا پیاس. زنه یا مرده؟ تو خوش. ایرانیه یا خارجی؟ خارجیه. اروپا، آمریکا، آفریقا، آسیا کدامه؟ آمریکای مرکزی، جنوبی یا شمالی؟ شمالی. متاسفانه نویسنده شمال آمریکا نشناسم. اگر او 2 منطقه بیاد در خدمتت بیم. دوست عزیز تو فرض بکن منال او 2 منطقه سر اسم بوا. نه دی آقا نیو فرض بکن.
مثلا من الان فرض بکنم این آقای محترم از جنیگه، یا فرض بکنم جنابالی ویره وسیده مجی محترمگی بلکی، یا او آقای فیلم بردار وره وساس چغندره. خب نیو فرض بکه اینجوری. آقا ادامه نه باشه، تو درستشی، تو راستشی. یه راهنمایی کم. فامیلی این طرف این نویسنده لندنه. اسم بیچگی بیشن. نه تو دست دین نخواهش کم دمت بنه یک. الان اسم هچی آی مهانه و لندن و آمریکا کشیشید. اسم بیچگیشی اول جیه. یه راهنمایی تیرش کم. یک و وسایل ماشینه. بیشنه. جبدنده لندن. جب فرمان لندن. جلوبندی لندن. جک جواگه بوده جک مافته بگیرید. جک خارجیه. راستوشی باید بشی بالابر. باید بشی آسانبر. باید بشی بالابرز. خزالقارد بشنه شتم کردی شرا شده بمشده آسان بر جایزگم هم بوده چه؟ جایزه تماشا کتا ندیدن کما بشنه جی بشنه شکرم وای مسابقه دو های اطلاعات نمیخواه جک بچوردش کنه خدا خراب راو ماده کودکه بگه تو هایده نوه ولی که اصاب خود خراب نکن یا نه اطلاعاتیان خیلی کمی. تو شیشی سرد بانه هیچ. ببوشیده بالا باز ببوشیده آقا خوان بسام سقیه تا نکفن. خب ریداری بکید خمده نو گونی فرده مودیشه بوزان خوش ببوشیدهش باشه زمان بیده خوان واب بکن بسام سقیه تریبونه والی بال شیطم کرده نه آقا یکی ما واب بکن